در دل تاریکی شب، جایی در مرزهای شرقی ایران، هنگامی که سکوتی مرگبار بر فراز آسمانها سایه افکنده بود، تنها صدایی که به گوش می رسید زوزه باد در ارتفاعات کوهستانی بود. اما این سکوت آرامش نبود، پیش درآمدی بود برای تقابلی تاریخی میان یکی از پیشرفته ترین بمب افکنهای رادارگریز جهان، بمب افکن B2 آمریکایی، و تنها سامانه نظامی ایران که جسارت، قدرت و فناوری لازم برای شکار آن را در اختیار دارد: سامانه پدافند هوایی باور 373. داستان از جایی آغاز شد که منابع اطلاعاتی ایران هشدارهایی دریافت کردند مبنا بر احتمال عبور یک فروند B2 از حریم هوایی منطقه‌ای حساس در خاورمیانه با هدف انجام عملیات شناسایی و حتی حمله محدود. اما این بار B2 وارد منطقه‌ای شد که با گذشته تفاوت داشت. ارتش ایران به تازگی ارتقاء گسترده‌ای در سامانه‌های پدافندی خود ایجاد کرده بود و در صدر آن باور 373 با الگوریتم‌های جدید تشخیص اهداف استتار شده، با برد بلند و قابلیت درگیری همزمان با چندین هدف در ارتفاعات مختلف ایستاده بود. در آن شب سرنوشت ساز، بلافاصله پس از عبور B2 از خط قرمز تعیین شده، رادار آرایه فازی سامانه باور 373 که با نام رمزی مرحبا شناخته میشد، هدفی نامشخص با امضای راداری فوق‌العاده ضعیف را شناسایی کرد. تحلیلگران بلافاصله متوجه شدند که با یک پرنده عادی روبرو نیستند. امضای حرارتی آن نیز از میان تله‌های طراحی شده مادون قرمز عبور کرد و هویتی مرموز به خود گرفت. اما برای اولین بار در تاریخ، سامانه غیر از ساخت آمریکا و روسیه موفق شد حضور یک B2 را تشخیص دهد، آن هم در شرایط پروازی عملیاتی. باور 373 برخلاف سامانه‌های سنتی که نیاز به چند مرحله تحلیل و تطبیق دارند، به کمک هوش مصنوعی داخلی که در دانشگاه‌های صنعتی ایران توسعه یافته بود، توانست الگوهای حرکتی، انحنای بال و حتی پالس‌های گسسته منتشر شده از سیستم‌های ناوبری B2 را شناسایی کند. تصمیم گیری به سرعت انجام شد و رهگیری آغاز شد. موشک صیاد 4 با برد 300 کیلومتر و قابلیت هدفگیری دقیق در ارتفاع بالا از دل سکوی پرتاب برخاست. صدای انفجار اولیه مانند غرش کوهستان سکوت شب را شکست. B2 با وجود همه تمهیدات گریز از رهگیری با چابکی شروع به مانور کرد. اما باور 373 برخلاف بسیاری از سامانه‌های دیگر از یک سامانه هدفگیری چند لایه برخوردار بود. تحلیل راداری، مادون قرمز و سیگنال‌های الکترواپتیکی به صورت همزمان. دو موشک دیگر با فاصله زمانی چند ثانیه‌ای به سمت هدف شلیک شدند. در ارتفاع 52,000 پایی، جایی که حتی عقاب‌ها نیز پر نمی‌زدند، یک انفجار نورانی ثبت شد. انفجاری که دوربین‌های شناسایی در آسمان ترکیه و پاکستان نیز آن را ثبت کردند. ثانیه‌های بعد سیگنال بازگشتی از هدف ناپدید شد. تحلیل داده‌ها نشان داد که یکی از موشک‌ها به هدف برخورد کرده و B2 سقوط کرده است. آن هم نه در خاک ایران، بلکه در عمق خاک کشوری ثالث که از این عملیات کاملا بی اطلاع بود. جهان با ناباوری خبر را دریافت کرد که چگونه ممکن است یکی از پیشرفته ترین فناوری‌های جنگی آمریکا که میلیاردها دلار برای توسعه و نگهداریش هزینه شده، در برابر سامانه بومی از ایران سقوط کند. تحلیلگران نظامی در واشنگتن، مسکو و غیره مات و مبهوت ماندند. آنها می‌دانستند که رادارگریزی B2 نتیجه ده‌ها مهندسی پیچیده، مواد جاذب رادار، شکل هندسی خاص و طراحی حرارتی خاص بوده. اما هیچ کدام از اینها نتوانست در برابر ترکیب پیچیده‌ای از منطق بومی، فناوری نیمه‌رسانه‌های توسعه یافته در داخل و طراحی هوشمندانه پدافند ایرانی مقاومت کند. واکنش جهانی سریع بود. آمریکا بلافاصله پروازهای عملیاتی B2 را در منطقه تعلیق کرد. رسانه‌ها درباره سامانه نوظهور در خاورمیانه سخن گفتند
که قاتل ارواح لقب گرفت، چرا که توانست بمب افکن رادارگریز را که به روح شب معروف بود شکار کند. ایران با آرامش و بدون سر و صدای تبلیغاتی تنها یک بیانیه رسمی صادر کرد: نیروهای مسلح جمهوری اسلامی ایران در دفاع از مرزهای کشور به هر تهدیدی با تمام توان پاسخ خواهند داد. اما آنچه کمتر کسی میدانست پشت صحنه فناوری باور 373 بود. این سامانه در یک پروژه فوق سری با مشارکت صدها نخبه نظامی، دانشگاهی و صنعتی طی یک دهه توسعه یافته بود. زیرساخت‌های آن شامل شبکه‌ای از پایگاه‌های مخفی، اتاق‌های عملیات پنهان و همکاری بیوقفه میان سپاه و ارتش بود. تمرین‌های متعددی در محیط‌های شبیه سازی شده انجام شده بود تا با سناریوهای فرضی پرواز B2 مواجه شوند. حتی الگوریتم‌هایی بر پایه تحلیل پروازهای گذشته B2 طراحی شده بودند تا حدس بزنند یک هواپیمای رادارگریز دقیقاً چگونه از چه زاویه‌ای وارد و خارج می‌شود. در این پروژه از مهندسی معکوس فناوری‌های غربی و روسی گرفته تا طراحی مدارهای مجتمع خاص بهره گرفته شد. رادار باند اس که پایه شناسایی این سامانه بود به گونه‌ای بهینه‌سازی شده بود که امضای راداری B2 را که معمولاً کمتر از 1/10 متر مربع است تشخیص دهد. ترکیب این با یک سامانه پردازش تصویر پیشرفته توانست حتی زمانی که B2 در پوشش ابری قرار داشت آن را از میان نویزهای آسمان استخراج کند. این موضوع به همینجا ختم نشد. گزارش‌های اطلاعاتی نشان دادند که لاشه B2 یا حداقل بخش‌های از آن به دست نیروهای بومی و با همکاری ایران از محل سقوط بازیابی شد. این به معنای یک گنجینه اطلاعاتی بی‌نظیر برای مهندسان دفاعی ایران بود. تجزیه و تحلیل مواد جاذب رادار، ساختار داخلی پرنده و سامانه‌های ارتباطی آن می‌توانست افق‌های جدیدی از توان دفاعی برای ایران بگشاید. جهان وارد عصر جدیدی شد. دیگر تنها کشورهای عضو ناتو یا قدرت‌های اتمی نبودند که در آسمان حکومت می‌کردند. حال سامانه بومی متکی بر اندیشه ایرانی توانسته بود پرده اسرار یکی از مرموزترین سلاح‌های قرن را پاره کند و این یعنی باز تعریف معادلات قدرت. امروزه باور 373 نه تنها به عنوان یک سامانه دفاعی بلکه به عنوان نماد خودکفایی، مهندسی هوشمندانه و ایمان به توان داخلی شناخته می شود. نام آن با غرور در کنار سامانه‌هایی همچون S400 و پاتریوت برد بلند در مجامع تخصصی نظامی به میان می آید. اما آنچه باور 373 را متمایز می کند نه فقط توانمندی فنی آن بلکه پیام سیاسی و راهبردی نهفته در عمل کرده آن است. اینکه در اصل سلطه فناوری‌های غربی یک کشور مستقل نیز می‌تواند از خود دفاع کند، حتی در برابر سایه‌هایی که هرگز دیده نمی‌شود. و در نهایت در دل تاریکی شب این بار نه B2 بلکه باور 373 بود که بر آسمان سلطه داشت. سامانه‌ای که نشان داد ایران تنها یک بازیگر منطقه‌ای نیست بلکه در قلب فناوری دفاعی صاحب سبک است. اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.